خواستم از شما با توجه به سابقه ای که شما به دو طرف در جریان برجام مشاوره میدادید، هم به طرف ایرانی هم به طرف آمریکایی باشون در تماس بودید به دلیل کاری که سازمانتون در واقع دنبال میکرد، الان چه توصیه میکنید به دو طرف، دولت بایدن که الان سر کار آمده؟ چون این بحث الان مطرح است که بازگشت به برجام چگونه است. ایران آقای ظریفی حداقل یه این صحبت رو میکنن که اول آمریکا باید برگرده به تعهداتش، آمریکا هم صحبت از این میکنه که ایران باید برگرده به تعهداتش. ببینید، اتفاقا گروه بین المللی بحران یک گزارشی همین هفته گذشته به مناسبت پنجمین سال اجرای برجام منتشر کرد و در اون راهکارهایی رو به دو طرف ارائه داد. ببینید، الان ما در شرایطی هستیم که خیلی راحت میشه تصور کرد که دو طرف بخوان شرط و شروطی رو برای بازگشت بگذارن. اگر خاطرتون باشه در سال 2015-16 وقتی که برجام داشت اجرای میشد، اون موقع شرط آمریکا این بود که ایران باید اول تمام اقدامات رو انجام بده، این اقدامات مورد راستی آزمایی آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای قرار بگیرن و سپس رفع تحریم ها صورت میگیره که به این صورت هم اجرایی شد. امروز ایران انتظارش این هست که آمریکا اول همه تحریم ها رو برداره و بعد وقتی نتیجه اون مشخص شد و ایران تونست از منافع رفع تحریم استفاده بکنه، اون وقت ایران این اقدامات رو انجام بده. و به هر حال در آمریکا هم هستن، به نظر میاد که اتفاق نمیفته. ببینید، در آمریکا هم هستن کسانی که این توقع رو دارن که آمریکا همه تحریم ها رو یک جا بر نداره و برخی از اهرم های فشار رو دست خودش باقی بگذاره و اینکه ایران رو تشویق بکنه به اینکه در مورد برجام دو مذاکره بکنه. در ایران هم کسانی هستن که اصلا مخالف این هستن که ایران برجام رو احیا بکنه تا پیش از انتخابات ریاست جمهوری، و بنابراین کار آسانی نیست. اما من فکر میکنم راه حلش این هست که آقای بایدن با یک دستور اجرایی، دستور اجرایی 8 می 2018 آقای ترامپ مبنی بر خروج از برجام رو ایشون ملغا بکنه و بعد از اون دستور بده به وزیر خزانه داری و وزیر خارجه که مقدمات بازگشت به برجام رو فراهم بکنن. در این صورت میشه تصور کرد که با توجه به ارتباطاتی که شما با دولت بایدن دارین، فکر می‌کنین چنین چیزی اتفاق می‌افته در کوتاه مدت؟ فکر می‌کنم احتمالش بسیار زیاد هست، بله. و بعد اون وقت میشه انتظار داشت که ایران هم یک چنین دستور اجرایی رو مبنی بر شروع روند بازگشت به برجام صادر بکنه و بعد اون وقت در کمیسیون مشترک برجام میشه یک جدول زمانبندی شده رو در موردش توافق کرد که دو طرف در 5-6-7 هر چند گامی که لازم هست در ظرف 2-3 ماه آینده گام به گام به عقب برگردن و اقداماتشون رو با هم به نحوی هماهنگ بکنن که به عنوان مثال ایران اگر انباشته غنی شده خودش رو خارج میکنه از کشور، همون روز به برخی از حساب‌های بانکیش که مسدود شدن دسترسی پیدا کنه.